بسم الله الرحمن الرحیم. بیماری که امروز جراحیش رو می‌بینیم بیمار مورد EP هستش. EP یا حاملگی خارج از رحم موردی هستش که در یه سری از خانم‌ها ممکنه اتفاق بیفته، یه سری ریسک فاکتور براش وجود داره. مصرف سیگار، سابقه EP قبلی، بیماری‌های لوله‌ای، مواردی که به خاطر نازایی تحت درمان‌های نازایی قرار گرفتن، IVF یا میکرو شدن، یا سابقه عفونت‌های شدید لگنی مثل PID میتونه از ریسک فاکتورهای EP یا حاملگی خارج از رحم باشه. معمولاً با علائمی که خودش رو نشون میده اختلالات قاعدگی هستش که ممکنه به صورت قطع قاعدگی یا به صورت لکه بینی یا تغییر الگوی قاعدگی باشه. همراهش ممکنه درد شکم فرد داشته باشه یا نداشته باشه و علائم دیگه از افت فشار، سرگیجه یا حتی قش داشته باشه. این مورد اگر که در دیر تشخیص داده بشه ممکنه که خونریزی‌های شدید داخل شکمی ایجاد بکنه و حتی تهدید کننده حیات مادر باشه و حتی موارد منجر به مرگ داشته باشه. بنابراین تشخیص به موقع اون میتونه خیلی کمک بکنه که هم عمل راحت انجام بشه، عوارض برای بیمار کم بشه، احتمال تزریق خون و فرآورده‌های خونی رو برای بیماران کم کنه و در ضمن عمل جراحی کامل انجام بشه. البته یه نکته مهم این هستش که هر فردی که دچار حاملگی خارج از رحم میشه احتمال اینکه مجددا دچار EP بشه هستش. بنابراین در بارداری‌های بعدی باید دقت بیشتری به عمل بیادش. انواع روش‌های درمانی برای EP وجود داره. ممکنه در شرایطی که تجهیزات وجود نداشته باشه منجر به باز شدن شکم یا لاپاراتومی بشه. اگر مرکزی باشه که تجهیزات کافی داشته باشه و سانتر مجرد داشته باشه میشه این عمل رو به صورت لاپاراسکوپی انجام داد که با 2 تا 3 تا برش کوچیک روی شکم عمل به راحتی قابل انجامه. روش درمانی دیگه در شرایطی میتوان از داروهای متوترکسیل استفاده کردش که با این داروها اون بافت رویان رو از بین بردش که البته نیاز به بستری طولانی و پیگیری‌های طولانی مدت داره. کاری که برای بیمارمون می‌خوایم انجام بدیم، خانم بیمار 27 ساله‌ای هستن، شکم اول که به صورت کاملا اتفاقی متوجه شدن که بتاشون مثبت هستش. سونوگرافی اولیه شک به مورد EP رو مطرح کرده. بعد از تکرار اون در چندین نوبت با تشخیص EP مسجل بیمار کاندید لاپاراسکوپی شده. EP در ناحیه راستش هستش، کنار لوله راستش دیده شده و امروز قرار هستش که بیمار رو لاپاراسکوپی کنیم. در خدمتتون خواهیم بود. رحیم امروز 24 اسفند سال 97 جراحی که مشاهده می‌کنیم جراحی لاپاراسکوپی EP هستش. چیزی که می‌بینید الان این EP یا اکتوپیک پرگننسی بارداری خارج از رحم داخل لوله اتفاق افتاده. معمولا اینجا ناشی از مشکلاتی هستش که تو لوله بیمار وجود داره. این تغییر ممکنه در اثر بیماری لوله باشه یا مصرف داروهایی که حرکات لوله رو دچار اشکال بکنه. اگر که دیر تشخیص داده بشه ممکنه این لوله پاره بشه، خونریزی بکنه و حیات بیمار رو گاهی تهدید بکنه. کاری که باید بکنیم این که برش اینجا زده بشه و این محصولات تخلیه جهت پاتولوژی ارسال بشه. همونجور که میبینید این پایین تخمدان راست و چپ نرمال هستش و اینجا این لوله مقابلشه. این لوله مقابل هم به نظر میاد که نرماله. این لوله مقابل که نرمال هستش. محوطه رحم خونریزی مختصری هم اینجا اتفاق افتاده. میبینید یه مقدار خونریزی مختصری هم اتفاق افتاده ولی خوشبختانه تشخیص بیمار به موقع انجام شده. همونجور که میبینید ما اینجا برشی داریم که محصولات بارداری توش مشخص شده و الان این محصولات رو تخلیه میکنیم. به همین راحتی عمل جراحی EP لاپاراسکوپی قابل انجام هستش با ایجاد 2 تا 3 تا سوراخ روی شکم بیمار
خیلی راحت بدون اینکه چسبندگی اضافه تری ما براش ایجاد بکنیم میتونیم این جراحی رو انجام بدیم. خب این چیزی که دارید میبینید شما محصولات بارداریه که داره خارج میشه. این جهت پاتولوژی، این محصولات بارداری باید جهت پاتولوژی ارسال بشه. اینجا دیده میشه. این محصولات حاملگی هستش، از لوله کامل خارج شده. یعنی شما جنین جفت الان 5 هفته داخل این نسل تشکیل شده. همچون که میبینید ما داریم اینجا لوله رو شستشو میدیم. جایی بودش که حاملگی قرار داشت، خوشبختانه خونریزی نداره، حتی نیاز به این نیستش شما بخواید براش کتر انجام بدیم، نیاز به هموستاز اضافه تری نداره، هیچ خونریزی ما اینجا نداریم. این لوله به خاطر اینکه برشی که روش داریم برش کوچکی هستش، نیاز به ترمیم ثانویه هم نداره و اجازه میدیم که خود به خود ترمیم براش اتفاق بیفته. این نسل که نسل اون حاملگی خارج رحم هستش جهت پاتولوژی ارسال میشه. اوکی.